چرا؟ دوباره خیلی کسل کنم اون رد حتما خودت از خودت دزدیدیش هر دوشو خودت دزدیدی توی آفرین اسکیپ تو درست مثل کارگاه واقعی پرونده رو حل کردی. هورا! مونسی توضیح داد که چطور همه این کارا رو کرده تا اسکیپ این فرصت رو داشته باشه تا یک کارگاه واقعی بشه. سلام، من موزیم، بهترین دوستتون. موسیقی متفاوت. خب آقای وبر، من میتونم موسیقی تمرین کنم؟ موزی خیلی خوب میزنی. تو استعداد خوبی تو موسیقی داری. تو همه چی رو بی نقص زدی. تو میتونی یه موسیقیدان بزرگ بشی. واقعا؟ خیلی ممنونم آقای وبر. من از خیلی وقت پیش میخواستم فلوت بزنم. فلوت دوست داری؟ معلومه، عاشقشم. دوست دارم همه آهنگای محبوبم رو بزنم. گوش کنید. خب بد نیست و شاده، ولی راستشو بخوای یه خورده ساده است. شاده؟ خیلی ازش خوششون میاد، ولی با استعدادی که داری میتونی موسیقیای کلاسیک جدی بزنی. تو میتونی یه هنرمند بزرگ تو حوزه موسیقی بشی. آقای وبر میگه خیلی ساده فلوت میزنم. خیلی ازش خوششون میاد. برای همینم دیگه